دوستم، شاید در تنهایی نشسته ای و غمگین هستی. درد فراق داری. درد فراق جانسوز است و تنگداست. اما میوه صبر بسیار شیرین است. میوه صبر میوه است که نه در همه باغ می سبزد. بازم جمله های شیرین و زیبای حافظ که می گفتند یوسفی گم گشته باز آید به کنعان غم مخور، کلبه احزان شود روز گلستان غم مخور. این دل غم دیده حالش به شود، دلبد مکن، وین سر شوریده باز آید به سامان غم مخور. گر بهار عمر باشد باز در طرف چمن، چتر گل در سر کشی ای مرغ خوشخوان غم مخور. دور گردون گرد و روز بر مراد ما نرفت، دور گردون گرد و روز بر مراد ما نرفت، دائما یکسان نماند حال دوران غم مخور. هان مشو نومید، هان مشو نومید، چون واقف نی از سیر غیب، باشد اندر پرده بازی های پنهان غم مخور. ای دل ار سیل فنا بنیاد هستی برکند، چون تو را نوح هست کشتیبان زی طوفان غم مخور. هیچگاه ناامید نشو. ناامیدی مال ما نیست، ناامیدی از شیطان است. امیدوار باش، اراده خداوند هر غیر ممکن را ممکن می کند. میوه صبر بسیار شیرین است دوستم. همیشه دعا بکن. اگر مور آه کشد اندر تگ دریا، زی حال مورک خود هست آگاه. پس همیشه صبر و صبر.